چا به این ویدیو خوش اومدی. پرهام گرم هستم. اومدیم تو این ویدیو یاد بدیم چجوری کاپیتانا رو عوض کنیم و برو که بریم. اول توی اینجا میریم، بعدش روی اینجا میرید، بعدش مثلا هر که مثلا دوست دارید و میاریم. مثلا اینجا من میخوام رونالدو باشه. خدا حافظ. اینجا لایک کنید، چنلمو دنبال کنید، ویدیو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید و خدا حافظ.